بچه که بودم تجربه پرواز تا سقف خونه رو داشتم. دقیقا میدونستم که باید وقتی تنهام بخوام مثلا تا سقف خونه پرواز بکنم. دخترم من برگشتش گفتش که آره سامای، من این اواخر یه خاطره من یادم افتاده. یکی از شما دخترها منو میبرد اتاق، در رو میبست، به من میگفتش که بیا ببین من دارم پرواز میکنم. سلام، وقت بخیر خدمت شما و خدمت همه دوستانی که کانال اندی ایران رو دنبال میکنن، که من خودم یکی از مخاطبین این کانالم و خیلی از شما و از همه دوستانی که تجربه‌هاشون رو با ما شیر میکنن و باعث میشن که آگاه تر بشیم در واقع ممنونم. خب آقای باقرزاده، من بچه که بودم تجربه پرواز تا سقف خونه رو داشتم و بارها و بارها این اتفاق برام افتاده بود و خیلی چیز عادی بوده برام، اصلا خیلی معمولی، انگار نه انگار که این یک مثلا اتفاق ماوراییه که داره میفته، یک اتفاق خاصیه. با اینکه اون موقع مثلا یه دوستی داشتم که خیلی با هم بچه بودیم ولی خب خیلی روح‌ها و شخصیت پخته‌ای داشتیم، با هم خیلی صحبت‌ها می‌کردیم، ولی من اینو به اونم نگفته بودم، به هیچ کی نمیگفتم و الانم نمیدونم که چرا نمیگفتم، چرا با کسی اینو مثلا شیر نمی‌کردم، چه حکمتی توش بوده، چه اصلا تجربه‌ای بوده که من چرا باید نمیگفتم، هنوزم نمیدونم. ولی نه به مادرم گفتم، نه به دوستام گفتم، نه به خواهرام گفتم، اصلا اینو با هیچ کی شیر نکرده بودم. و جالبه با اینکه خیلی کوچولو بودم ولی میدونستم که من باید وقتی تنهام این اتفاق برام بیفته، یعنی دقیقا میدونستم که باید وقتی تنهام بخوام مثلا تا سقف خونه پرواز بکنم. اگه کسی پیشم بود این کارو نمی‌کردم. حداقل چیزی که یادمه، میدونم هیچ وقت تو اون محیطی که من پرواز می‌کردم تا سقف خونه هیچکی نبود و خونه خلوت خلوت و ساکت ساکت بود. و اینکه در واقع دیگه اون محیط باید تنها بودم و همین داستانا. خلاصه از یه جایی به بعد، دقیقا نمیدونم 7-8 سالگی بوده، ولی دقیقا نمیدونم 7 سالگی بوده 8 سالگی بوده، ولی بیشتر از این نبوده چون من سنم خیلی پایین بود. از یه جایی به بعد آقای باقرزاده، انگار یکی یک قفل فراموشی رو این خاطره من، رو این توانایی من، رو این قدرتی که داشتم زدن و من همین توانایی رو دیگه نداشتم و همین که یک جوری من اینو فراموش کرده بودم تا همین یکی دو سال پیش که من یکهو این قضیه یادم افتاد و همجوری مثل برق از جام پریدم، به همسرم گفتم که ببین من بچه بودم، من تا سقف خونمون پرواز میکردم. هی من گفتم هی با جزئیات، انگار یهو همونجوری که یهو فراموش کرده بودم یکو هم به خاطر آوردم. دقیقا یادم افتاده با جزئیات، با جزئیات. من دقیقا میدونستم که کدوم فرش رو تو خونمون انتخاب میکردم، تو کدوم اتاقها میتونستم پرواز کنم. تو یک اتاقی بوده که من اونجا نتونستم و میدونم که اونجا نرفتم، ولی تا آشپزخونه، تا هال، تا پرده هامون. بعد آقای باقرزاده تا یه جایی من تمرکز میکردم که این اتفاق برام بیفته، ولی از یک جایی به بعد انگار دیگه مثلا من حرفه‌ای شده بودم، قشنگ فوری هر موقع که مثلا تمرکز میکردم تا رو پاهام وای میستادم، قشنگ میتونستم فوری برم تا سقف پرواز کنم بالا. حتی دیگه با جزئیات یادمه دیگه. از مدرسه اومده بودم یک بار مثلا با جورابای مدرسم، الان دارم فکر میکنم اینو دقیقا یادم میفته که با جورابای مدرسه من اومده بودم، اون فرش رو انتخاب کردم، حتی گل فرش رو انتخاب کرده بودم روش وایستم، اونجا که تا رو نوک پام که وای میسادم من قشنگ میرفتم بالا. از یه جایی به بعد دیگه پرواز میکردم تا سقف خونه، دست به پردان کشیدم رو اپون آشپزخونه‌مون. یه جایی بود قدیمی‌ها، حالا ما ترک زبانی، من دقیقا نمیدونم شما به اون چی میگین، ولی مثلا از زیرش قشنگ رد میشدم میرفتم آشپزخونه، قشنگ دوباره از زیرش رد میشدم میومدم حال. اینا رو من خاطرم هست. ولی به همسرم و اینا، به مادرم اینا، هر کدوم که تعریف میکردم گفتم بابا من مطمئنم یه همچین اتفاقی برای من میفته، مامان یعنی شما ندیدین، یعنی شما واقعا متوجه نشده اینا. که حالا بهم میگفتن که آقا مثلا حتما خیال کردی، تصور میکنی، من خواب دیدی و همین داستانه که حالا باور نمیکنم. من بهشون حق میدم، خودم هم راستش بخوام خیلی برام عجیب بود دیگه، اصلا نمیتونستم هضم کنم که واقعا ممکنه همچین اتفاق افتاده، ولی واقعا مثل روز برام روشن بود، قشنگ یادم بود. تا اینکه این قضیه رو من به هر کی میگفتم با اصرار با جزئیات نشون میدادم، حالا باور نمیکردن. توی همین عید امسال، سال 404 دیگه، عید امسال، یه دختر عمه من تو تهران دارم که خیلی تلپاتی روحی باش دارم.
خونه اونا تهران، ما مثلا اهل ارومیه این بچه که بودیم حالا مثلا با هم ارتباط داشتیم، بعد دیگه ایشون تو سن پایینم ازدواج کردن رفتن تهران و ما خیلی کم میتونستیم همو ببینیم. مثلا خیلی فرصت، مثلا ارتباطمون خیلی کم بود، اینجوری هم نبود که بخوایم تلفنی با هم ارتباط داشته باشیم و اینا. مثلا با هم نتونسته بودیم مثلا خیلی ارتباط بگیریم، خیلی همو ندیده. ولی ایشون هم میگفتن که من این قضیه رو این اواخر یادم افتاده. حالا عید امسال خونه ما بودن، من که خودم تبریز ساکنم، خونه پدرم بودیم، شب اینا ما خواستیم بخوابیم 4 تایی با هم، مادرم، دخترم، من، دختر ایشون و من تو اتاق خواستیم بخوابیم، می‌خواستیم یکم صحبت کنیم. دخترم من برگشتش گفتش که آره سامای، من این اواخر یه خاطره من یادم افتاده و آره که شما رو دیدم گفتم ازتون بپرسم. من تو خونه قبلی دایی که باشه پدر من، یکی از شما بچه ها، ما 3 تا خواهریم که 1.5 سال 2 سال با هم فاصله داریم، یکی از شما دخترها منو میبرد اتاق، در رو میبست، به من میگفتش که بیا ببین من دارم پرواز میکنم و قشنگ پرواز میکرد، من نگاه میکردم نمیترسیدم. بعد فکر کنید من متولد مثلا 74م، اون موقع که ایشون میگه اصلا اون خونه رو من یادم نبود، تا اینکه ایشون گفتن که من فهمیدم پس من تو اون خونه هم که مثلا خیلی دیگه بچه بودم، 3-4 سالم بودم، من این کارو میکردم. پس تا چند سالگی شاید داخل یا اون خونه بودین؟ ما تا 3-4 سالگی داخل اون خونه بودیم. دختر عمتون چند سالش بود؟ بعدش دخترم من اگه 3-4 سال، ایشون متولد 65 اون موقع دیگه باید 12-13 سالشون بوده باشه که این چیزی که دارن تعریف میکنه، چون دقیقا هم یادشونه. من میگه که مثلا این روز برام روشنه که من واقعا مثلا اینو میدیدم، ولی ایشون هم مثل من میگه که من کاملا این قضیه رو فراموش کرده بودم و حالا برای من 1-2 ساله که یادم افتاده. ایشون میگفتن که کاملا به تازگی یادم افتاده و خیلی برام عجیبه که چرا نمیترسیدم یا چرا نمیومدم اینو به کسی نمیگفتم. مثلا ما خودمون 2 تا بودیم دیگه، مثلا تو میرفتی بالا میومدی قشنگ میخندیدی با خنده و پاشو دقیقاً اون حالتی که من نشونه مثلا همسرم و مادرم اینا میدادم که من رو نوک پام وای میسادم دیگه، به رو نوک انگشت شست پام که میرسم پرواز میکردم، دقیقاً پاشو اونو نشون داد. هنوز من دارم حرف نمیزنم و ایشون داره تعریف میکنه، مامانم هم هست، مامانی که من خیلی بهش گفتم که من این اتفاق برام افتاده باور نمیکرد. دخترم من پاشد نشون داد. و حالا داخل پرانتز اینم بگم که دخترم من با اینکه خیلی باش ارتباط مثلا خیلی کم داشتیم، ولی سنامون هم خیلی به هم نزدیک نیست که بگم مثلا خیلی مثلا دوست بودیم یا اینا، نه، ولی همیشه من یک مثلا ارق روحی متفاوتی به این خانم داشتم، اصلا یه جور متفاوتی دوستش داشتم. اینا به هم گفتم، به مادرم، اینا به خودش بارا گفتم که اصلا من نمیدونم چرا اینقدر من تو رو قبول دارم، چرا اینقدر من اصلا واقعا یه ارتباط روحی خاصی باش داشتم. حتی این جمله رو من بارا به مثلا به مادرم اینا گفتم. یعنی منظورتون پس از تلپاتی که با همدیگه دارین همین علاقه زیاد بوده؟ من اصلا ببینید آقای باقرزاده، من نمیدونم چه داستانیه، ولی میدونم که من یه حس خاصی به ایشون از بچگی دارم، هنوزم دارم، با اینکه خیلی کم هم میبینیم، ولی هر بار دیدم ایشونو بهش گفتم ببین مثلا من فرشته خیلی مثلا دوستت دارم، خیلی یه حس خاصی بهش دارم و خیلی قبولش دارم، چون یه خانومیه که مذهبیه ولی با اطلاعات، با سواد، یعنی مثلا خیلی خانم، ببینید وصله یه جورایی. شما خودتون چون تو این مسیرید، من فکر کنم اینو بگم شما متوجه میشید من چرا به این خیلی هم ارتباط روحی خاصی باشه، هم خیلی قبولش دارم. خیلی خانم مثلا خیلی وصله دیگه، واقعا درست. وصله. اصلا خیلی اتفاقات عجیب غریبی براش هم افتاده، این زیر خوابا تعریف کرده با اینا که حس میکنم واقعا وصله، یعنی خب قطعا بگذریم همینطوره. بریم سراغ این که اون شب برای مادرتون داشتن تعریف میکردن که یک بله. خاطره مشترک با شما داشتن، خاطره‌ای که نه مربوط اصلا. میشد به پرواز شما. درسته؟ درسته. نه آقای باقرزاده اصلا نمیدونست منم، داشت سوال میکرد، میگفتش که کدوم یکی از شما دخترا بودین که مثلا منو میبردین اتاق، میگفتین که مثلا بیا ببین، پاشد دقیقا گفتش که اینجوری پرواز میکرد. بعد مامان من که مثلا همیشه باور نمیکرد گفتش که او فرشته چی داری میگی، مگه مثلا میشه جدی هستی یا اینا؟ گفتش که آره بابا من دقیقا یادمه، اتفاقا میخواستم بپرسم، حالا که مثلا اینجام گفتم بپرسم دیگه ببینم کدوم یکیشون بودن. گفتم بابا مثلا من بودم، من خیلی به اینا مثلا داشتم تعریف میکردم، هر بار باور نمیکردن. حالا ولی اینو برگشت به من گفتش که میگه من نمیدونم چرا من نمیترسیدم، چون باید مثلا یه اتفاقی بوده که باید ولی نمیترسم. میگه حتی دقیقاً
میدونم که تو پرواز میکردی، ولی این که آیا منم با تو میومدم یا نمیومدم و دقیقا نمیتونم تشخیص بدم، ولی میگه منم میخندیدم، هر دومون میخندیدیم. تو هم مثلا خیلی مثلا میخندی، سر تا صدا میرفتی بالا میومدی. که دیگه مثلا به من یه مهر تایید بود برای اینکه آقا من مثلا یه همچین تجربه‌ای داشتم و من حالا مثلا داشتیم با شما صحبت می‌کردیم، من تاکید می‌کردم که من نمی‌خوام یک مثلا هیچ جایی از این داستانی که دارم تعریف می‌کنم این ور اون ور باشه، چون من با جسمم فکر می‌کردم میرم بالا. تا وقتی با شما صحبت کردم من واقعا فکر می‌کردم من با جسمم میرم بالا، یعنی مثلا روح و اینا تجربه خروج روح نبوده برای من، تا اینکه شما هم توضیح دادین که نه مثلا قضیه این نبوده که شما با جسم میرفتین، شما نمیتونین با جسم برین. شما تا حالا به من توضیح دادین، اگر صلاح میدونین خودتون بگین که گفتین که چه داستانی بوده. خب ما چون قبل از مصاحبه با تجربه گر به هر حال باشون ارتباط میگیریم و جویای اون تجربه میشیم، به این صورت بود که خانم یوسفی اومدن به من توضیح دادن در رابطه با اینکه در کودکی من تجربه‌ای داشتم مربوط به پرواز. بعد رفتیم جلوتر، من احساس کردم که ایشون دارن میگن من جسمم پرواز میکرده. من بهشون توضیح دادم که لحاظ فیزیکی همچین چیزی خب امکان پذیر نیستش، احتمال زیاد بدن مثالیتون بوده. براشون اون 4 تا عالم رو هم توضیح دادم که من قبلا یک ویدیو ضبط کردم در رابطه با عوالم 4گانه که بهتون پیشنهاد میکنم حتما ویدیوشو از این بالا قابل دسترسی، داخل دیسکریپشن متن زیر ویدیوام اون ویدیو رو براتون میذارم که برید اون ویدیو رو ببینید. در تو عوالم 4گانه به صورت کامل توضیح دادم. اینجا عالم ناسوته، عالم بعدی که ما درش قرار میگیریم عالمی هستش که مربوط میشه به بدنهای مثالی ما، بدنهای انشایی ما. خانوم یوسفی میشه گفتش استعداد این کارو دارن، حالا غلط مصطلحش میشه پرواز روح، ما از همین استفاده میکنیم، ولی خب اون روح نیست، ما بهش میگیم بدنهای مثالی که بدن ایشون مثلا بدن مثالیشون که به اسم روح معروفه پرواز میکرده و این اتفاق میفته چون کودک هم بودن نسبت به این مسئله واکنش عجیب و غریبی نداشتن، چون خب طبیعیه مدرسه نرفته بودن، تجربه کافی از محیط پیرامونشون نداشتن، با فیزیک آشنا نبودن و عادی قلمداد میکردن. حالا جالب اینجاست که وقتی دختر عمه‌شون میان خونه ایشون و این واقعه رو میبینن که یک کودک جلوشون شروع میکنه به پرواز کردن و سوال اینجاست که چرا دختر عمه میدیده این اتفاق رو. خب پاسخ خیلی ساده است، دختر عمه هم اون لحظه دچار به اصطلاح پرواز روح شده بوده. حالا توی تجارب نزدیک به مرگ، برای تجارب نزدیک به مرگ ما چند تا فاکتور داریم. فاکتور 7گانه‌ای وجود داره که مثلا دیدن تونل نور، خروج از بدن، دیدن تونل نور، دیدن سرگذشت یا همون مرور وقایع زندگی، بعد دیدن یکی از آشنایان، دیدن یک فرد مقدس، دیدن نور. همه اینها حتی اگه یکیش رو داشته باشین بهش میگن تجربه نزدیک به مرگ که اصولیه و مورد تایید پروفسور مودیه. ولی به صورت حالا میشه گفت اون چیزی که فراگیر شده، خب این اتفاق افتاده، تجربه خروج از بدن داشتن و ما بهش اینجا میگیم تجربه نزدیک به مرگ. چون تجربه نزدیک به مرگ خانم یوسفی که همون پرواز روحشون بوده، در اینجا در این نقطه خاص با دختر عمه ایشون متقارن میشه و یک خاطره مشترک نه از این محیط بلکه در یک محیطی که فراتره به وجود میاد. به این میگن SDE یا Shared Dead Experience که خیلی مورد خاصی هستش. یعنی خب خود NDE تجربه نزدیک به مرگ یکی از موارد خاصه، یکی از پدیده‌های خاصه که برای هر کسی خب اتفاق نمیافته.
SDE توی NDE ها خیلی خاص‌تره و خیلی کمیاب‌تره. از این جهت تجربه خانم یوسفی خیلی عجیب و غریبه، به خاطر اینکه خب مرسی. خودخواسته بوده، در کودکی اتفاق افتاده، یک مقطعی رو یادشون رفته و بعد به یک بار یادشون اومده. دقیقاً برای دختر عمه ایشون هم همین اتفاق افتاده، به یک بار به یاد آوردن و اومدن مطرح کردن و اینجا مشخص شده که این اتفاق افتاده. بگذاریم. خانم یوسفی علاوه بر اینها یک خواب هم دیدن که من دوست دارم اون خواب رو هم برای ما بازگو کنن. خواب کلا ما مرسی. استناد نمی کنیم به خواب، این رو من بگم. بله. ما به خواب استناد نمی کنیم مگر اینکه اتفاق خاصی در اون خواب افتاده باشه و جالب توجه باشه. صرفا برای همین به خواب خانم یوسفی هم میپردازیم. خانم یوسفی بفرمایید. درسته. حالا آقای باقرزاده اگه اجازه بدید راجع به این چیزی که صحبت کردین و گفتین و من اتفاقا امروز فقط اولین بار بود که از زمان کسی میشنیدم، چون خیلی ذهن خودم هم درگیر بود که آخه من با جسم نمیدونم، مطمئنم همچین اتفاقی افتاده، ولی اتفاقا میخواستم تو همین سن که در واقع شده 30 سالم، اتفاقا منتظر یه فرصتی بودم که من بخوام با جسمم دوباره امتحان کنم ببینم ممکنه همچین مثلا دوباره بتونم، چون مطمئن بودم ولی خب نمیشه دیگه. مثلا هی ذهنم در خیلی عجیبه تا اینکه شما اینو گفتین قفلشو برام باز کردین دیگه. واقعا از این لحاظم ازتون ممنونم. اتفاقا گوشی رو که من از شما قطع کردم زنگ زدم بعد از مدت‌ها بر اولین بار همون دخترم، من بهش گفتم که آره یه همچین چیزیه که تو یه میگفتی نمیترسیدم، مثلا بری سرچ کنی مطالعه کنی، یه همچین داستانی هست که ما در واقع تجربه روحی مشترکی با هم داشتیم، برای همین نترسیدی، برای همین اینا. که اتفاقا ایشون هم خیلی تجربه های عجیب زیادی دارن که کاملا پذیرفتم و الان هر دومون خیلی درگیر این داستانیم که حالا مثلا چیه. ولی خب قضیه خواب منم این بودش که توی همون سنی که من بارها و بارها در واقع پس به قول شما من پرواز روح در واقع میکردم و خودم فکر میکردم دارم با جسمم پرواز میکنم، دقیقا توی همون سن و سال بود، توی 6 7 سالگی بود که من یک خوابی دیدم که اون خواب آقای بارزاده، این داستانایی که دارن راجع به تجربه های نزدیک به من تعریف میکنن و من خیلی پیگیر این داستانام و گوش میکنم و در واقع مخاطب این داستانم، چرا برای من قابل باوره؟ چون واقعا برای خودم توی این خوابه همچین اتفاقایی افتاد. اینکه من خودم رو توی خوابم، قطعا همه ما ندیدیم، ما این چیزی که خودم بهش رسیدم، نمیدونم دوستان تایید میکنن یا نه، که ما واقعا توی خواب خودمون رو نمیبینیم، نمیدونیم چه شکلی، فقط در حد یک آگاهی خودمون رو میبینیم. و منم توی این خوابی که دیدم دقیقا همین بودم. هر چی دارم فکر میکنم که خدای من چه شکلی بودم، چه جوری بودم، بزرگ بودم، آیا آینده بوده که دیدم که مطمئن بشم میرم بهش یا نه. ولی خب یادم نمیاد، اصلا خودم رو ندیدم، ولی خب من بودم دیگه، من این خوابو دیدم. و خوابی که دیدم اینجوری بود نبود که مثلا من از یه جایی برسم به اونجا، نمیدونم چی، من فقط دقیقا این تصویری که الان میخوام براتون توضیح بدم و دیدم. دقیقا همین تصویر که اگه الان شما یه کتاب، یه ورق به من بدین بگین نقاشیشو بکش، دقیقا میتونم با جزئیات بکشم، چون یعنی کاملا یادمه. صحنه که دیدم این بود که من تو یک جایی بودم که بسیار روشن بود ولی نور آفتاب نبود. مثلا نمیتونم بگم آفتاب داشت اونجا میتابید، نه، دقیقا هم تو همون سنیه که من پرواز روح میکنم، یعنی مثلا تو بچگی بوده که، ولی این خواب همیشه من یادم بود، خواب همیشه یادم بود، چیز نبود که فراموشش کنم. همه میدونن چون به خیلیا تعریف کردم، خیلی چیز مثلا عجیبی بوده برام. همون بچه هم بودم، من از خواب پا شدم دور خونه رو داشتم میدویدم، به مامانم اینا میگفتم که آره من مثلا خواب دیدم، من یه همچین چیزی دیدم. حالا مثلا داستان خوابم هم این بود که من یه جایی داشتم میدیدم که بسیار روشنه ولی نور آفتاب نیست، مثلا آفتاب اونجا نمیباره ولی خیلی روشنه، خیلی شفافه. یه سرسبزی دارم میبینم که به قول دوستانی که دارن تعریف میکنن جنگل نیست ولی یه سرسبزی خیلی تمیز و شفاف و خاصیه. یک رنگش رو نمیتونم بگم سبزش چجوری بود، ولی مثلا یه زمردی رو در نظر بگیرید که شکلش شمشین بخواد مثلا شفاف باشه، دقیقا یه همچین حالتی بود. یه چند تا قوطی مثلا بزرگم اونجا میبینم که توش پر جواهر، برق میزنن، خیلی برق میزنن، دقیقا نمیدونم چی هن، طلا هن چی هن، ولی خیلی برق میزنن. و من یه حوضی رو اونجا میبینم که حالا من خیلی بچم دیگه، حالا واقعا هنوزم نمیدونم داستانش چیه، حالا چیزیه که به ذهنم رسیده یا نه، که
حالا مثلا حدیث پیامبر، حدیث ثقلین که میگن در حوض کوثر نمیدونم بر من وارد میشن کنار اهل بیتم و این داستانا رو، من خیلی بچه بودم واقعا اینا رو نمیدونستم. بعدن حالا خوندم، نمیدونم شاید همچین چیزی هم باشه که این حوض بسیار شفاف بود، آبش یک اصلا شفافیت خیلی غیر قابل توصیفی داشت، خیلی آبش شفاف بود و من کنار این وایستاده بودم و روبروی خودم حضرت محمد رو میدیدم که نمیدیدم، مثلا صورت نمیدیدم، ولی کاملا آگاه بودم به این که ایشون حضرت محمدن. که اصلا اینا به من ثابت میکنه که ببینید این دوستانی که میگن به من نگفتن این کیه یا ما با هم کم کلام نشدیم، ولی من ایشونو میشناختم، دقیقا میدونستم کیه و کلامی بین ما رد و بدل نشد، چون من اصلا صورت ایشون رو نمیدیدم، ولی دستش رو که کشید رو سر من. حالا یه جمله گفت که مثلا یه نمیخوام مثلا حالا بگم، یه جمله خیلی زیبایی به من گفت و خیلی محبت داشت به من. و اونور ایشون من خانم فاطمه زهرا رو میدیدم که صورتشون رو کاملا با یک پارچه‌ای که مثلا من دقیقا نمیدونم رو سری بود حالا چی بود کشیده بودن، ولی داشتن به من لبخند میزدن. چون اصلا این یک خوابی نیست که مثلا شما بگی من تو دنیا همچین چیزی دیدم که یکی صورتش کشیده باشه ولی به من لبخند بخواد بزنه. دقیقا مثل درک و مثل دریافت مفهومیه که مثلا دوستان دارن تعریف میکنن راجع به تجربه های نزدیک به مرگشون، که هم تونستن اینجوری ارتباط بگیرن یا یکی رو دیدن که مثلا چون این خوابه دقیقا داره به من اینو اثبات میکنه که من واقعا ایشونو نمیدیدم، مثلا صورتشون رو نمیدیدم چون کاملا صورتشون رو کشیده بودن، ولی یک لبخند مهربان داشتن به من میزدن تو طول خوابی که من داشتم میدیدم. من دقیقا این صحنه رو دیدم و از خواب پا شدم، همین، اصلا فقط این تصویر رو دیدم، ولی این خوابه به قدری واضحه که من هنوزم که هنوز انگار که مثلا الان این خواب رو دیدم، ولی خواب بودم، مثلا خواب بودم، نمیتونم بگم که توی بیداری دیدم، ولی دیگه نمیدونم این روح من بوده همچین داستانی دیده یا چی، که واقعا دیگه این برام روشن نیست، ولی یک تجربه بود که گفتم شاید برای دوستانم جالب باشه مثلا بگم. خیلی ممنونم، متشکرم. کاش هر کسی که تجربه نزدیک به مرگ داشت، تجربه پرواز روح داشت، مثل خانم یوسفی می اومد بی پروا اون رو بیان میکرد. حالا ما خیلی دوست داشتیم تصویری در خدمتشون باشیم، بنا به دلایلی دوست نداشتن تصویری ما این ارتباط رو برقرار کنیم، ولی ای کاش همه میشد هر کسی که این اتفاق براش افتاده بیاد و بگه، بیان کنه. باور کنید تجربه شما تأثیر درست و مثبت میذاره روی هر کسی که باید این تأثیر رو ببینه. شاید شما باعث بشید یک نفر نجات پیدا کنه از هر لحاظ. اگر تجربه نزدیک به مرگ دارید حتما اون رو برای ما ارسال کنید. از چه روشی؟ خیلی ساده است. یک آیدی تلگرام این پایین من براتون زیرنویس میکنم. کانال تلگرام هم داریم، داخل کانال میتونید وارد بشید، به ادمین کانال میتونید پیام بدید و کامنت بذارید اصلا زیر همین ویدیو و بگید من تجربه دارم، بلافاصله بهتون پاسخ میدیم و راه ارتباطی بهتون میدیم. خیلی ساده است، در کل خیلی ساده میتونید با ما ارتباط بگیرید. و اینکه لایک ویدیو هم یادتون نره، این لایک شما باعث میشه این ویدیو خیلی بیشتر پیشنهاد داده بشه به افراد زیاد و هر آن کسی که باید این ویدیو رو ببینه و اینجوری به ما کمک کردید، به خودتون کمک کردید. باور کنید تأثیر مثبت میذاره روی زندگی شما. اینو من دارم به تجربه میگم، یعنی خودم تجربه کردم که دارم این رو خدمتتون عنوان میکنم. یک قدم کوچیک در این راه برکتش عجیب و غریبه. تا انتشار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.